مادر جان، ما که امروز به پای ایستاده ایم، این همه نتیجه زحمت های شماست. خیلی زیاد دوستتون می‌دارم با تمام وجود و قلبم، که این را گفتنش خیلی مشکل است. بعضن سخت پزمونتون می شوم و با شنیدن صدایتون خود را آرام می کنم. شکر خداوند که تو را کنار خود داریم، مادری بهتر از جانم. مادری جان، چشم و ابروی تو را پزمان شدم، از دوری ها شعله روی تو را پزمان شدم. خواب می کردم براحت در سر زانوی تو، دور و مرجان مانده و زانوی تو را پزمان شدم.